دوستا و قومای گل سلام. امروز که ما یک آڈیو فایل در یوتیوب چینل خود در عنوان از فایل های اپسٹین چی یاد گرفته میتنی در زیر عنوان که ما رو نشر کرده بودم. در زیر ازی که است یک دنه کامنت آمده از یک قوما که است. اونا در منی کامنت خود مگه تشکر دکتر صاحب از نظرات شم درباره اپسٹین فایلز که شما دیگه پهلوهای اپسٹین فایلز را وضاحت کردین که اونا را ایدیاز محفوظ مکد، لیکن قرار ثبوتایی که من اینترنت مومنگرنی اونا بسیار خطرناک عزایم داشتن درباره بشریت. مثلا دی این ای انسان را مسخ کردن منصوبت توسط ساینس، بال نامی بود پرستی که ذکر شی منی قرآن آمده و غیره و غیره. پس ما گفته میتنه که هر و کارهایی که اپسٹین لیک در خلاف بشریت بوده و هسته در خلاف بشریت کار منندرو و معلوم میشه که پس پرده و قوتا هسته که بسیار خطرناک عزایم دارن. همونطور که شما گفتین زن زر زمین در هر دور انسان را اراده هایش کمزور کردن. شاید اشاره شما طرفی مسلمان سلطنت ها و حکمرانا بوده. آیا میتونین در دیگه ویدیو وضاحت کنین مطلب کجای اپسٹین لیک مثبت کارها داره که مو از او انسپایر شونی؟ تشکر. خب ما کسته میخوایم کم معلوماتی ویدیو باشه. البته ما درباره دیتیلی اپسٹین فایلز کسته نمیخواستم گپ دیم. ما کسته صرف میخواستم بگم که مو از این لیک که آمده، از این چیزی که آمده، از این مو چیز یاد گرفته میتونی. بیسیکلی مقصد از ما بود او بود دیگه. ما تفصیلی که منی فایلای اپسٹین استه ما نمیخواستم منی این موضوعات زبرم. خودشم خبر استین که فایل از او کسته ریسنتلی متا اونا کسته 3 میلیون کسته فایل زور چیزا کده منتشر کده که منی از او خودشم خبر استین که تکست میسیجیز هم استه، منی از او ایمیلز هم استه، منی از او انواع و اقسامی ڈاکومنٹس استه، لیکن کلان حصه از او کسته تکست استه و چیز استه. و علاوه از او مگه 3 میلیون فایلز دیگه هم استه که اونا کسته ویدیو هسته که اونا کسته نازیبا ویدیو های که اونا کسته قابل نشر نیست. غالب دا خدا معلومه که او 3 میلیون ویدیو های دیگه کسته منی از او چیز استه. به هر حال لیکن امی قصد که مطلب نشر که دمانی ازو شده، انترستی مردم که شده او آماده در طرفی چیز او کسته در طرفی یک دیتی کسته یا حساب کنین در زبان از مو کسته او را بوت مگه که او بوت را کسته اینا در نامی بال کسته شناختم شده دیگه. ای چیز کسته مثلا منی مردم از مو کسته زیاد انترست گرفته شده، خاص طور پر در منی ایران کسته ای چیز را کسته محکم گرفته شده دیگه. بس ما امزو خاطر گفتم بیل که ما کم معلومات کسته درباره بال کسته بیدم و ای که مطلب اینجی مردم یک حساب کن یک سب کلچر استه که مردم کسته دمانی زو انترست میگیره و این مطلب دمانی د تاریخی و انترست که مردم میگیره اونا کسته دو مختلف گروه هسته. یک گروهش است که اونا کسته شما گفته میتونین شیطان پرست است، اونا کسته در عنوان اکلتیزم است، یا مثلا اون مردم است که اونا شوق جادوگری داره یا مثلا از پشت طاقت و پاور کسته میگشته. یک گروهش است. یک گروه دیگهش البته او آدم است که اونا کسته ریویژنیست است، یعنی اونا کسته مگه نه تاریخ کسته مسخ شده، بال کسته حساب کنو که او خو بال خودشم خبر استین که یکو وجود خارجی خو نداره دیگه. مثلا یک افسانه ای که در گیر مردم جور شده دیگه. گا زمانه که بوده علما مثلا تاریخش کم برایش مکسته مگم مثلا کسته گا زمانه که مردم بوده که در کنعان میشته یا در لیوانت که میشته که موجوده اسرائیل و لبنان و سوریه را که تشکیل میده و مردمش که میشته اونا در یک زمان کسته مختلف تصورات داشتن. باز بعد در دور یهودیا دیگه، در دور عیسایا کسته جدا، باز اسلام کسته امزی دو مذاهب کسته اونا شکل شیر کسته گرفته. باز امزو خاطر مردما که جدید مردمایی که ریویژن که اون تاریخ را مگه اوریجینل کانسپت شی، اوریجینل و اولین ترین شکل ازو که بوده او کسته مثبت بوده. از بعد کسته عیسایا و یهودیا کسته اونا را در دوران زمان کسته اور کسته د چیزا که دمستان کسته
شکل شرکست بدلی کده بلکه او ری اینترپریت کده و او نگاتیولی ری اینترپریت کده. باز امزو خاطر یک گروه دیگه یخو شیطان و آدم است که شیطان پرسته که اونار ده عنوان طاقت و چیزم گبنال ما یک دو کتاب رم کسته دوبارهش کسته رو چیزش رفرنس شمار میدم کسته که مطلب کسته اونا چرا ایتر زوالت تصور داره. لیکن یک گروه دیگه مردم کسته اونا میگن نه یار مثلا کسته مذاهب کی ماده نه مثلا کسته یهودیت ماسته و عیسائی خاص طور پر کی ماده اونا این نگاتیو اینترپریتیشن را از خاطر ازی کده که مطلب کونه مذاهب کی بوده اونا کسته از بین بگره برای از بین بردو از نا کسته پروردگار از نار یا خدای از نار یا بوت از نار کسته اونار کسته یک نگاتیو ایمیج کده از پازیتیو ایمیج ده نگاتیو ایمیج کده. بس خاطر نام گنه مو باید هیستری کسته ریوایز کنی و مو کسته دوباره کسته امو اولین شکل شمو ترکیب بوده مردما که امو تر عقیده داشته اورجینل مردما که ایگوره تخلیق کردن یک کانسپتی پروردگار یا کانسپتی خدا یا کانسپتی بوت که اونا چیزا کردن مو باید اون مو شکل زور کسته دوباره رینستیت کنی یعنی اور دوباره کسته دمزو شکلی اولیش کسته اور کسته زنده کنی. اونا کسته پرستش نمونه اونا کسته صرف ریویژنیست است. خب اینا ما باید کسته ما بین ازی دو فرق کنی. البته اینا که ما در گپ شمیزنم اینا کسته سب کلچر اینا کسته یک ریزه چیز است. بس خودشون خبر استین منی مغرب کسته سیمبولیزم کسته بسیار بسیار کسته کلان رول داره. خب ما در جایزی که مثلا چیزا کنم ما کسته میخوایم شما یک مختصر معلومات بدون باقیش کسته شما خودون چون اینترنت پور است از معلومات کسته شما خودون چون کسته سرچ میتنین. خب بال کسته د اوریجینل کسته ای خدا بوده که مثلا کسته د توری موجوده لبنانیا کسته اونا فونیشن کسته اونا هم خود چون خبر استن که مردمای قدیم زمانی که لبنانیا بوده ازی پیش مو کسته ذکر شرکده که اونا کسته امی رسم الخط عربی کسته که زباد رسم الخط فارسی جور مشه امروز معاظرم کسته مو رسم الخط استعمال نی د اردو زبانم کسته مو رسم الخط کسته چیزا مشه اینا کسته اولین ترین حساب کنو کی تخلیق کارای ازی الفابیتس است ازی حروفی تهجی است اونا چیزایشته و اینا لبنانیا کسته اینا کسته مردم بوده کی اینا تجارت میکردن. خودشم خبر اینستن که لبنان کسته دولی دریای مدیترانین سی کسته یا اور مود فارسی دریای مدیترانیه کسته مگی او کسته دیگه نال مستن کسته دینج اینا کسته تجارت میکردن و کارایز نا کسته تجارت بوده اینا کسته ولی سمندر مرفتن و خودشم خبر استن که سمندر کسته طوفانی میشه و یک دورانی که مثلا کسته سمندر که اول طوفانی میشه اول خودشم خبر استن که آور مایه و گرگردراغ میشه و بارش مونه و که باد که مایه بزمزو خاطر کسته منیزو کسته و کشتیار باعثی غرق شدوی کشتیا کسته مشده. بز مردم خودشم خبر استن که از ترس زی که مثلا در سفر که مرفتن که برایزی که کشتیش محفوظ بمونن از سمندری طوفانا کسته محفوظ بورن محفوظ باین اینا کسته یک خدا تخلیق منن کسته که او خود مگه کسته خدای طوفان است دو او خدای طوفان کسته بعل بوده. بزمو تر کسته سمندرم کسته خود خو یک طوفان یک خدا داشته. خودشم خبر نه برای هر چیز یک خدا داشتن برای عشق کسته یک خدا داشتن برای علم یک خدا داشتن برای زیبایی یک خدا داشتن برای کو دیگه خدا داشتن. بزمو تر کسته باز دیگه کسته یک پروردگاری دیگه بوده یا یک خدای دیگه بوده یک بوتی دیگه بوده که او کسته بوتی مرگ بوده. بزمزو خاطر بال کسته که خدای طوفان است و خدای چیز است در دیس چی کسته تر اوریجینل چی کسته و در دیس چی کسته رعد و برق میماده یا لایتنینگ کی مودر و گپ شمیزنی خلاصه کسته قد سمندر مقابلم کدی خدا کسته مد مقابل ازی کسته خدای سمندر بوده و مد مقابل ازی کسته خدای مرگ بوده. دیگه امزو خاطر مردما که در لبنان مششته اینا کسته بسیار محکم عقیده داشتن چرا که کاروبار از سمندری بوده و تجارتی بودن. دیگه اینا کسته برایزی که زندگیش محفوظ باشه سفرش محفوظ باشه دیگه یک نا کسته بلی بال کسته کلو کسته عقیده داشته. بس خودشم خبر استن که مردمای کنعان که بوده منیزو فلسطینیان بوده دیگه المنیزو کسته یهودیان کسته منیزو بوده. بس امی مطلب امتداد ازی کسته ده سیریام کسته که موره بس ایرام کسته علاویزی که د گذشت تایم کسته علاویزی که مثلا خدای طوفان بوده یک کسته د خدای
چیزم کسته تبدیل میشه، مثلا خدایی که اولاد میده مطلب طوره کسته. بس این عقاید خود چون خبر استن که از خاطر ازش مطلب چرا اورم گفته که مثلا که خدای که تو اولاد میده یا خدای پیدایش کسته، از خاطر ازش که مثلا کسته مد مقابل ازش کسته خدای مرگ بوده. بس امزو خاطر گفته چر که در مقابل یک خداست که مردم را مکشه، مثلا کسته برای تو مرگ میره، بس یک خداست که تو رو زندگی میده، نه مثلا کسته نو اولاد میده، نو چیزا میده. بس خود چون خبر استن مردم که اونایی که بی اولاد بوده، بس اونا کسته که خود چون خبر استن که تو که دسپریت میشی، مثلا دیگه تو دیس خدا هر چیز میزنی. همین دور از مور خود چون خبر استن که مردم برای ازی که اولاد کنه، یا فر مثال مردم برای ازی که ویزه شیشونه، مردم برای ازی که دا استرالیا بورن چی کارا مونن، ایمان بارا مورن، فر مثال زیارت مورن کی نظر مونن کی خلاصه هر کار مونن، خاص طور پر منی زنا کسته. بزو زمانم کسته دیگه مردمایی که منی سیریا بوده، یا مردمایی که منی کنعان میشته که منی یهودیام شامل بوده، بس اینا هم کسته خاتونوش که اولاد نمکدن دیگه، اینا کسته دی وقت که دعا مکدن، نظر مکدن مطابق خدای از خود خو، مطابق عقاید از خود خو تو مکده که یار اولاد نمونم، بس مگوته خود دیگه از مجبوری کسته بیا بوری کسته امی طرف یمزی بال کسته بوریم پیشمزی کسته، یک چڑاوا بدی، یک نظر کنی، یک نیاز کنی، یک دعا کنی. باز دیگه خود چون خبر استن که بعض اوقات مردم هستمی در دور از موم کسته، بعض اوقات مردم ها کسته در او عمر میرسه که صاحبی اولاد تو نموشی نارمالی خاتونو، لیکن موشه دیگه مثلا کسته گو اکسیدنتال والا که مردم ها که اولاد تو موشدن، بز عقاید مردم ها کسته بلی زو مضبوط موشدن. بز امزو خاطر کسته دیگه شمو کسته ذکر زیر امزو خاطر کسته که حسی یهودیا کسته اونا کسته مور طرفی پرستشی بال کسته، بلکه ای تر بگی که در یک وقت اونا کسته یهوه که مثلا خدای واحد یهودی بوده اورم کسته عبادت مکدن، بال رم کسته در بلیشی عبادت مکدن. میتر که مثلا در دور مم شما وش منن که نستن بعضی افغانا است و حتی که قد از ما کسته ماش پرسنل شاید مازی پیش ذکر شروع مکدم که عیسایی مثلا ما قد از ما جایی که کارم که د عیسایی کسته که مگوت ما کسته خاتیم ناجور است مر کسته تو د زیارت کوب برچر که ما کسته خاتیز من ناجور شد، ما کسته ور د امام بارے کلان بردم کسته خود خبر امام بارے کلان اکسسیبل است، لمدار ور مردم کم ترس مخره ترس مخوردو زمان کسته، لیکن امام بارے کلان خود چم خبر استن که یک علاقه است که اکسسیبل است دیگه مردم کسته. مگوت ما د امام بارے کلان رفتم د عالم زیارت کردم، خاتیم کسته جور شد، اولاد م کسته جور شد، ما ډیټیلز دادم نه منده. بس ما گفت ما کسته خاتیم ناجوره یا اولاد ناجوره مرکز تو د زیارت کوب بر کسته یک مرتکه عیسایی دیگه مثلا کسته تیم که مردم دسپریت شد، مردم کسته انزی علاقاید داره و افغانارم کسته مو خبریه و حتی که ازبکار ما خبر استم که مردم کستم گفت برایزی که دختر شی شفا پیدا کنه یا زن چی شفا پیدا کنه یا اولاد شفا پیدا کنه، اونا کست د امام بارے یا قوما یا فرمسال زیارت کو کست موره دیگه الان که اونا با عقیده دیگه مذهب داره یا دیگه فرقه کست دارن، لیکن بله امام بارے کست تیم که دسپریت شد دیگه د امام بارے کست مای بری چیزا کست سیم سیچویشن کست قد یهودیا بده دیگه د زمزو خاطر که حسی یهودیا کست اونا کست عقیده پیدا نه ده بله بال کست بزمزو خاطر شما منی انجیل هم کسته باز و منی قرآن هم کسته که ذکر شرمونه یه امونسته که حضرت الیاس است، یک دنه پیغمبر است، پیغمبر یهودی است و حضرت الیاس است که مردماره مگه شما کسته بال را کسته پرستش نکنی، کسته بت پرستی است، شما کسته یهوه را کسته پرستش کنین یا خدای یکتار کسته شما کسته پرستش کنین. امی ذکر را منی انجیل شده باز امی سیم تایپ ذکر کسته امی کسته ده منی قرآن شده اردوش کسته ده نسبت چی کسته ده حضرت الیاس کسته ده شده. خود مطلب شروع کسته صرف کسته انجیل کسته فرمسال تورات بوده و انجیل کسته اینا کسته ذکری بال را کسته ده عنوان خدای جعلی کسته یا فالس گاد کسته. از بعد کسته اونزو علا کسته ما گفته که یار یک خدا کسته که شما مگین این خدای جعلی است، ایر مطلب انسان خود چی کسته چه اصل پروردگار کسته یهوه است، از والا کسته تبلیغ میشه. بس از تیسته ده گذشت زمان که تیر میشه
اور کست یک نگاتیو ایمیج بلیزو ددم شکیم نه یک کست شیطان است، یک کست پرنس آف دیمونز است، مثلا کست یک کست دیگه او بس اینی نگاتیو چیز کست یک کست استیستی کست ازو بعد کست چیزام شد اول مگفتی فالس گاد است و شروعات کست چرا که تقابل بده معنی یهوه کست وازی بال کسته، لیکن ازو بعد مردمه که مطلب عیسایت پیلاوم شه، یهودیت خود جای مطلب عیسایت خاص طور پر که مریض پیلاوم شه مثلا کسته ری انترپریت میشه که مثلا کسته بالکلی کسته شیطان است و یا یکی کسته شهزاده شیطان است یا کینگ شیطان است یا بادشاه شیطان است. بس دیگه د چیزه کسته امیتر که مثلا کسته خودشم خبر استن که تورات است یا انجیل است، اینا کسته یک بوک است نه سلسله کتاب است، ایتنی است که فرمثال یک دنه کتاب باشه، اینا کسته مجموعه کتاب است مزو خاطر خور کسته بایبل مگه. بس یک کتاب کسته د حضرت سلیمان علیه السلام کسته اور کسته نسبت دادم شه، البته کسته یهودیا و عیسایا کسته اردوش میگه کتاب کسته جعلی نسبت است د حضرت سلیمان علیه السلام کسته، ایر حضرت سلیمان خود چی نوشته نکرده، البته بزو اونایی که عقیده دارم میگن نه ایر کسته خودی حضرت سلیمان نوشته شده و د نامی کتاب کسته د نامی د تستمنت اف سولومون کسته د نام زو کسته هسته. بس منی ازو کتاب کسته ذکر ازی شده که فرمثال کسته حضرت سلیمان علیه السلام کسته یک دنه انگشتری داشته که اون انگشتری کسته جادویی خصوصیات کسته داشته که ای انگشتری کسته او را جبرائیل کسته داده بوده. بس حضرت سلیمان کسته د زوری اینمزی انگشتریخ کسته د زوری جادویی طاقتی از این انگشتریخ کسته و شیاطین را کسته مجبور نه که بریزو کسته تمپلش کسته جور کنه. اگر شما د امروزم کسته شما د فلسطین یا د اسرائیل که شما کسته بورین مثلا کسته دیوالار که جور کده منیزو کټ کټ سنگار کشته شده دیگه اون مردم فته ای سنگار کسته انسانا نمیتونه چرک اینا وزن شي کسته کلو کلو د وزیر کسته شیاطین هی کسته بال کده اور کسته زیاله کسته جور کده. خب مطلب اگر شما اور کسته د اهرام مصر کسته بورین کټ کټ سنگاش یا فر مثال شما د لیټین امریکا کسته بورین که مثلا کسته اینجی ټمپلز که جوړ شده دیوالای که جوړ شده اونجا هم زاله سنگای کټ کټ هیوی کسته که زور آدما نارمل نمیرسده که اوناش طور تو زیر ازو کسته دیوال بانی خود ازو دور مردمه یک تکنولوژی داشتن فر مثال کسته یک تکنیکای داشتن کسته که میتونستن هیوی سنگار مثلا نه صرف کسته کٹایش کنن صاف کنن برابر کنن خوب پراپر کسته چیزا کنن. خب به هر حال دیگه اون مردمایی که عقاید والا کسته مردمه دارای چیزار کسته از لحاظ عقیدتی نگاه کسته که توغمنه دیگه اونا گبز ماشینری نمیزنه، گبز انجینیرینگ نمیزنه، گبز تکنیک نمیزنه، گبز استایی نمیزنه دیگه اونا هم یار خود دیگه اگر یک انسان یا گروه انسانی که گو کار نمیتونه پس لازمی است که اینجا باید گو طاقتی دیگه باشه که اور بیتونه گو سوپر نیچرل کسته. خب نه بزمزو خاطر اور کسته گبی شیطان را کسته گب چی میزنه که شیاطین بوده یا فرمثال گروه جنات بوده که اور حضرت سلیمان کسته د زوری جادویی طاقت انگشتری خو کسته اور کسته اور هنر حکم میده او کسته بریزی کسته تمپل کسته جور کده. خب به هر حال اونا کسته عقاید از ناست دیگه ما از پیشیر ذکر شرکدام دیگه شمور کسته بور نمونم که حضرت سلیمان کسته یک قبایلی چیف بوده، قبایلی سردار بوده. به هر حال دیگه عالم مردما کسته اور کلو کټه کده. خود بنیادی از این کتابی که د تستمنت اف سولومون بوده از دیل از این کتاب کسته یک دنه کتابی دیگه کسته نوشته مشه کسته او که این کتاب کسته د میډیول تایمز کسته اور مردما کسته ضروری زو کسته اشته او کتاب کسته د نامی د لیسر کی آف د سولومون است. بزی د لیسر کی آف سولومون کسته د منیزی کسته 5 چپتر داره دیگه این کتاب کسته که بیسیکلی کتاب جادو است. بس این کتاب کسته 5 چپتر داره که مثلا کسته اولین ترین چپتر ازی یا اولین ترین بخش ازی کسته منیزی کسته نامی 72 دنه شیاطین کسته و رتبه های از کسته اینال مثلا کسته اونایی که این چیزار که عقیده دارن بزونا کسته از خود شیطان شیاطین بزونا نامایش است، بزونا هر کدام شکسته از خود رتبه دارن، هر کدام شکسته از خود خاص طاقتا دارن. مطابقی از این کتابی د لیسر کی آف سولومون کسته
دیگه آل مستن کسته امی که نامی امزی شیاطین درسته کی و رتبایشی طاقتایش کسته بس منیزی کسته ای بال که مدرو گبشی مزنی کسته ایر نو انترپریتیشنی دیگه است دیگه یعنی ای بال کسته ای کسته اصل پرنس آف د دیمنز است ای کسته شهزاده ای از ای شیاطین است و تمام از ای شیاطین که مطلب نامش مزنی ای کسته حساب کنو چیف از او است و ای کسته نه صرف شیاطین کسته چیزیش است بلکه او کسته 66 دنه یونیتی اسپیشل آرمی آف اسپریتس است دیگه مثلا کسته ارواح است که اونا کسته 66 دنه یونیتای از فوج است که او کسته زیری بلیزی زیر دیستستی حکمرانی نه و اصل طاقتی بال کسته مطابق تقیدی از نا کسته ای است که تو را صلاحیت میده ای طاقت میده که تو کسته میتنی تو خود غیب کنی دیگه همزو خاطر کسته وی مردمایی که د جوری جدید کسته که اونایی که کلتیزم را فالو منه یا اونایی که د زیبانی از مو که پاپولر است که اونایی که شیاطین پرست شیطان پرست است بیسیکلی کسته اونا چیز میخواه اونا کسته طاقت میخواه اونا غلبه میخواه بس اونا میگه خو مو اوتیم طاقت میتن مو غلبه میخوانی که مثلا کسته اینی چیزه کسته اینمی شیاطین کسته می شیطانا کسته اونا مثلا کسته تو قد از نا دیگه کمیونیکیت کنی قد از نا کمیونیکیت کنی و اونا کسته توری صلاحیتا و طاقتا را میده و دیگه اونا خود چم خبر اونا از خود یک سرمنی دارن و مطابق سرمنی های کسته ای کارار مونن که مثلا کسته طاقتا ده گیر از نا بایا و زیری از نا کسته و غلبه کسته دمانیزی کسته حاصل کنه خو اینی یک مختصر چیزا بود درباره بال که ما برای دوستایی که اینترستید بود که مطلب ما گفت که یاری بال چیز بلاست که میقص مردما کسته شرشور کده چرا او خو صرف یک ایمیل خور کسته دبنیش نام شره ای بال کسته منیش ذکر کده خودم خبر استن که ما پیشم گپ شما رو گفتم که مثلا کسته سمبولیک کسته خود لیکن قومایزمو یا دوستزمو که مثلا کسته سوال کده او کسته درباره ازی است که یار مثلا کسته اینترست که مطلب ما دروز از دیلی سوال از ناکسته میخوانم یه است که یار این مردم کسته بسیار خطرناک است اینا کسته اونایی که مثلا منی زی ایلیت گروپی دنیا کسته حساب کنو که ایلیت گروپی که دیجیتی من کسته اونا کلان رول داره در منی دنیا کسته اینا کسته بسیار خطرناک خیالات داره اینا کسته میخواه که فرمثال جینز انسانار کسته چینج کنه یا فرمثال کسته اینا میخواه یک تایپ ناجوریار کسته بیره یا فرمثال آبادی انسانار کسته منیزی کسته کم کنه و وغیره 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 کسته خودون شم خبر استن ای کسته او سازشی تیوری است که مثلا کسته دمنی چیزا کسته دمنی اینترنت کسته شما گر بگشتین کسته زوالا پور است دیگه حالا ما نمیخوایم کسته منیزی بورم لیکن اگر دوستا اینترستید است چرکی از منیزی شما گو چیز خاص یاد گرفته نمیتنین راست چیز است شما یاد گرفته نمیتنین چرکی نال فرم سلما شما رو دوباره جینز کسته گپ شد مگر شما کسته یه خو یک نو کانسپت کسته نیست اگر شما کسته فر مثال شوقی فیلمای جیمز باند باشین جیمز باند خودشم خبرن که کرکترش فول بدلیش ده دیگه چند نه مثلا کسته اکترا بوده که رولی جیمز باند کسته کده کم سے کم ما کسته 4 دنیشر کسته خبر استم دیگه نال شما اگر یک دنیش ما نامی موویشی فیلال ده زین از منیست لیکن شما اگر سرچ کن شاید شما کسته پیدا کنین یک از این مادرن فیلم های چیز است که امی نو اکتر فیلال که امی اکتری که از برطانیه است که مثلا امی رولی نظیر کسته منیزو آدامونه شما اگر او رو توخ کده باشین او هم کستم زو علامونه که یار فر مثال کسته اینجا یک خفیه گروپ است که اونا خفیه گروپ کسته یک دنه خفیه لیب درن منیزو کسته یک دنه ساینسدان استن که مثلا کسته او ساینسدان کسته چکار نه که فر مثال جینز انسان را کسته چیزای منه مطلب جنتیک انسانار کسته منیزو کسته گرفته و منیزو کسته یک تایپی وایرس کسته پیدا مونه یا یک تایپی ناجوری یا یک تایپی وایرس پیدا مونه که کسته وایرس کسته صرف یک خاص جینز را کسته مکشه و دیگه مردم را کسته مثلا کسته جنتیک بیسد کسته وایرسیس کسته جور را که فرمثال اگری وایرس که مات ای کسته یک مخصوص مثلا کسته مردم را مکشه لیکن بعض مردمایی که مثلا کسته محفوظ کسته مونه دیگه مثلا کسته دیگه او خو ای کانسپت کسته بوده همیشه کسته بوده و امیالم کسته است خودم چون خبر استن که هیومن جینوم کسته جور شده
و مردما کست زیال کانسپت است مطلب یه اردو سیت مورم استن کست شما خودشون خبر استن که بعض ریر دیزیزیز استن بعضی بسیار مخصوص ناجوریه است که اونا کست جنتیک است بس و دوایی زورم کست تو صرف زیر جینز کست زیر جین تراپی کست هم میتونی ریر دیزیز کست ما یک کلاس زور کست برای زو ساین اپ کردم دیگه ما دیگه اکتیویتی که ما مطلب کست ما کنتینیو نتونستم البته ما وقت ملاو شد ما کست واپس طرف ازی مورم کست بسیار انترستید فیلد است چرکی بعضی ریر دیزیزز که فرم سال کست تو کنونشنل مدیسنی که مودرو داره کست نمیتونه ما از بله موضوع کم جدا میشم دیگه نمیتونه کست علاج کنه دنوان مثال کست ما شاید 2 هفته پیش مثلا کست ما قد یک دنه چیزا کست پیدا شدم قد یک دنه ناجور کست قد یک دنه مریض کست ما روی دروی شدم که فر مثال کست اون کست جی آی بلیڈینگ داشت مثلا کست کلو کی ارتفاع بخشش باشه گلاب درویشم کست ارتفاع کی پیخانه رفت بسیار زیاد کست خونریزی میکرد از دامن کست کلو خونریزی میکرد دیگه آل فر مثال کست دکتر کست خودشون خبر استن که او را انداسکوپی مونه دیگه زیر انداسکوپی کست توخ کردن که یار گو همورایدز کست نداشتن دیگه کست خودشون خبر استن که تو کی انداسکوپی مونی ترویزو کست برای چیزا پالیپس کست توخ مونه و علاوه پالیپس کست بس بعضی پالیپس کست میتونه که کانسر جور شونه نه بزرگ کست زیر بایوپسی کست سه چیزا مونه سیمپلاش کست میگرن مورن کست تای مایکروسکوپ کست تو مونن که فر مثال کست سیلز اگر نورمال بود از نورمال سیلز کست چیزا بود بزرگ کست مفهمه که خو یاری کست کانسر سیلز است خو عالی مثلا کست اونا تمامی زی ایمیجینگ کدن انداسکوپی کدن بایوپسی کدن هموراید نداره کانسر نداره دیگه یالی کست گو جی آی ایشو کست درو کست پیدا نمیتونستن کست لیکن خو تیم که تو گو جی آی ایشو نداره بس تو کست چرا تو درو کست چیزا مونی درو کست تو چرا قسکلو بلیڈینگ مونی برحالو کست اینا گفتت خوی کست شاید کست گو جنتیک دیزیز است کست بس اورم کست رفتن جنتیک تست زورم که کده که مثلا گو میوتیشن کسی پیدا کنن فیلال مطلب منی امی قس کی چیزا هستن حساب کنو که ڈائگنوسیزی که مثلا کسته مونه برای ریر دیزیزی ریر جنیتیک دیزیزیز کسته منی زوم کسته کی گشتن تبالی اونام کسته پیدا نتنستنه گو مخصوص جینز کسته بس تو خنال مستن کسته انتر یک ریر دیزیز مایه کی تو یاره کی هر چی قس کی ڈائگنوستیک ټولز کی تو داره تو استفاده مونی لیکن تو نم فهمی که یاره می چر درو موشه کاش کس تو درو پیدا نمیتونی حتی که موجوده انفارمیشن ژنتیکس هم چرا که او یک مخصوص ریر ژنتیک دیزیز ہے بس خاطر تو باید بریزو کس ریسرچ کنی پیدا کنی که یار یونیک است هم یونیک است تاکه تو زریزو کس علاج پیدا کنی گفتم نه که مثلا کس تو میتونی دروخش نه دیگه علم کس شمشیری دولبه است دیگه تو میتونی اور کس پازیتیو چیزا کنی تو میتونی اور برای علاج مردم کس بایری استفاده کنی و تو میتونی کس زیر نقصان استفاده کنی فر مثال تو کس بگیار ما میخوایم کس یک مخصوص گروه انسانی است فر مثال تو کس قد یک مخصوص گروه انسانی کس تو دشمنی داره تو میگیار ما یک تایپی وایرس جورنم یک تایپی بکتریا جورنم یک تایپی چیزا کس ناجوری جورنم که صرف اینی مخصوص جینوتایپ را کس اینی صرف مخصوص مردم را کس اور کس تارگت کنه که انفکشن شونه کلان ناجوری مثلا کس نو مردم تارگت کنه و دیگه مردم کس نه کنه دیگه الفر مثال کس اور دیگه زمان کس یعنی تو دینوانی ویپن کس استعمال خود خون ساينس در دو طرف میشه دیگه ساينس برای تو دوایم جورنه ساينس روی ناجوریم کس تور کس جورنه ساينس کس بامم کس جورنه ساينس کس برای تو کارخانه و بجلی و چیزام کس برای تو جورنه خب به هر حال ساينس کس ار دو طرف است و ای تایپی چیزا کس همیشه کسته دمانیزی کسته ممنه بس خودشم خبر استن که عام آدم کسته ای صلاحیتار نداره چرکی چیزا کسته تو باید جگه داشته باشی لیب جور کنی و فند داشته باشی و ساینس دان هایر کنی و خودشم خبر استن که ریسرچ کسته بسیار کسته اکسپنسیو است دمانیزو کسته بریزو کسته پیسه میخواه و چرکی الیتس هی کسته د پیشی پیسه است الیت هی کسته د حکومتا کسته دیست داره که مثلا کسته ای لیبار کسته لایسنس بیده یا فر مثال کسته برای دوایی کسته کار کنه و ای تایپ چیزا کنه و ریسرچ ساینس دانار
هایر کنه و چیزا کنه بزمز خاطر باز مردم کسی کانسپت خامخات زین مردم ما و خودشون خبر هستن که اگر شما من دنیای ساینس هستین انواع و اقسام کریزی ایدیاز هستن. اگر شما رد شما قد ساینس دانات باشه واقعا شما دمانی گروه ساینس دانا رفته باشین کار کرده باشین انواع و اقسامی بسیار بسیار دیونه ایدیا کست دو غول مایه لیکن هر ایدیا کست فندینگ نمیگیره ایرم شما چون و هر ایدیا کست حکومت کست اور اجازه دی ریسرچ هم کست نمیده. ایرم شما باید داشته باشین که هر ریسرچ که مشو کست از خود یک اخلاقیات داره و از خود قانون بلیست و پابندی هم میزنه که تو اینی چیز ریسرچ میتنی اینی چیز کست ریسرچ نمیتنه. ها حکومت کست بریزی که اسلحه جور کنه بریزی چیزا کنه اور حکومت کست مونږ ایت نیست که مثلا پرایویت اداره کسته پرایویت آدما پرایویت چیزا کسته دبریشی کنه. اهل خودون چون خبر هستن که آبادی انسان کسته آبادی انسان چه قصد شده علی امی قصد که مثلا د دوری ساینس ټیکنالوژی خو مطلب کده زیاتر کسته خو گبی فاصل فیول است اصل که مثلا او چیز که آبادی انسان د چند بیلیون کې رسنده خو باید نمو بود حقیقتا کسته اگر فاصل فیول نمو بود فاصل فیول که ما درو گپ میزنم گبی تیل رو میزنم گبی اویل رو میزنم گبی گیس کسته میزنم خود چه خبر امی قصد که ماشینری که درو میچله فرض مثلا قصد گاڑی امی قصد ترانسپورت امی قصد چیزا که میچله خمینا هی خوراکار کسته جور مونه د مادرن اگریکلچر کسته چیزیشی بزمونا کسته فود صاف مونه ورید پیکیجینگ مونه امینا کسته تو ترانسپورت مونه اگر تیل نمو بود گاڑیان نمو بود نه قصد کتر لیول اگریکلچر مشد نه اینا کسته محفوظ مشد یخ زده مشد محفوظ مشد خوراکا کسته و نه کسته د کلان پیمانه کسته ترانسپورت مشد د مردمان مرسید و نه قصد کسته آبادی انسان ها کسته امروز کسته مبود خوی برحال کسته علیده بیس است لیکن ما خالی میخوایم یعنی قصد کسته گبر بگوم که ساینس کسته دو طرف داره هم کسته منفی داره هم کسته مثبت چیز کسته داره و خیالاتی پازیتیو و نگاتیو کسته اردوشی بسیار انواع و اقسام من دنیای ساینس است لیکن اکثری خیالاتی منفی که هستن منفی استعمال ساینس کسته نه اونا کسته د صرف د عنوان خیال هی کسته ممنه نه اونا کسته فندینگ مشه و نه کسته حکومتا کسته اجازه من حال البته حکومتا کسته برای اسلحه سازی کسته استفاده مونه لیکن او کسته صرف د حد محدود کسته صرف د اختیاری حکومتا هی کسته ممنه تنی است که فر مثال کسته پرایویت آدما کسته بای فول د کلان پیمانه کسته ساینس استعمال کنه برای ډیسټرکشن هیومنیتی چرکی اگر ای قصدیر مشود آبادی انسانای قز نمو بود خود چه خبر هستن که آبادی انسانا زیاد میشه کوالیتی لایف انسانا هرچی قز کی مو شکایت منی چرا خود چه خبر اینجاست قز کی زندگی انسان آسوده شد انسانا بهتر زندگیش شد اون قز شکایتاش هم قز نالش هم کس زیاد میشه نمو قز چیزیش هم کس زیاد میشه خودون چه خبر هر قوم که شما گرد بر دنیا تو کنین معیار زندگیش کس بال هر قوم کس آبادیش کس زیادتر شد هر قوم کس آسوده تر شده بیشک مطلب اینکم گیپ زیاد شده ما نمیگم مثلا کسی بعض ارما از اینکم گیپ از خاطر زیاد شده که اینکمی تمامی بال رفته لیکن اینکمی او آدمایی که سیت است اینکم از نکسته بسیار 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 کسته زیاد رفته زیاد کسته د لیول کسته بلند شده و خامخا دیگه المستن کس او آدمایی که اینکم از بسیار بسیار زیاد بلند است خو اونا یک پروژکت های مونه یک کارای مونه یک چیزایی کسته مونن که اونا کسته عام آدما نمیتونه بس خامخا دیگه مردم کسته مو نگاتیو چیزو کسته زیادتر مردم کسته کپچر کنه. خب ما از این موضوع کسته بال مرم چرکی ویدیو چیز کسته آډیو ریکارډینګ کسته زیاد دردراز میشه نمیخوایم کسته شما را درد سر بدم ما این طرفی اپسٹین وایلک سیش کسته خودشم خبر هستین که از منی امیقس 3 میلیون داکومنتسی که فی الحال مطلب ریسنتلی که از منی ازی کسته ریلیز شده خودشم خبر هستین هو ایسیشی که قانونی گرفت کسته میتنه او ایسیشی که مثلا کسته جرم حساب میتنه شونه او کسته جنسی استحصالی اندر ایج دخترو هسته اصل اینی گپ است که مثلا کسته او باقی چیزایش کسته تو نمیتن اور کسته کریمینالایز کنی باقی سیش کسته تو نمیتن بازم خاطر کسته یکی د منی چیزا که مایه او اصل فوکس که اینی طرف ده دیگه علی مردم از مو کسته او کسته دیگه طرف مایره که او چیزا کسته دنوان کریمینال نمشه چرکه نال فرم سالتوم گیارو کسته بال را کسته خوش داشتن این برای مردمای از مو کسته اینترستید است که چرکه مو
هر چیز را از نگاهی چیزا توغونی مذهبی توغونی دیگه. اونا هم یاری دیش کست شیطان پرست است، فر مثال کست ای کست یک عقیده داره، یک چیزا داره که قد عقاید از مو کست مختلف داره، ای چر که پاپولره، ای چیزا که برای مردمان این چیزا اینترست میگیره، ایمیجینیشن مردمان میگیره، مردمان از مو کست ای سایت مونه. الان که ای چیزا کست همیشه بوده همیشه کست اگزیست میکرده. یک ریزه سیکشن مردم کست انواع و اقسام عجیب و غریب کست عقاید دارن و عبادت ها مونن و چیزا کست دمنیزیو کست مونه. بزمزی خاطرم کست شما تو کن فوکس اصل کست اینی طرف شده، لیکن ما تاپیکی که ما مستن کست میخوایم بریزو کست انترست کنم که سوال زی قومای مو هم است دمنیزیو کست او است که یار شما مو کست از اپسٹین چیز یاد گرفته میتنی. اصلی است که مردم طرف مو نگاتیوی چیزو کست زیاد کست فوکس مونه که یار اینا کست اینچی پاورفول آدم هستن، اینا کست خطرناک خیالات دارن و این خیالات کست میشه بوده دوباره کست فیلم ها جور شده و افسانه لیکای شده و چیزا شده. لیکن ما دوباره گپ خود کست ما ریپیت منوم که سازشی تئوریا بیشک مثلا کست چیزا دارن، اترکشن دارن، طور مثلا کست جذابیت دارن، طور مثلا کست طرف چیزی خونه. لیکن شما بیگ پیکچر را کست شما تو کنین بیشک طاقتور آدم ها کست هست، بیشک مثلا نه کست تر ما نمیگم این کار نه، اون بیشک آدم ها هست، بیشک تر خیالات دارن که فرمثال مو آبادی دنیا را کست کنترل کنی، آبادی دنیا را کم کنی، یا فرمثال کست سفید پوستا را کست دامیننس بیدی دمونی دنیا کست. لیکن شما پاور بیلنس دنیا را کست شما تو کن دیگه مردمان کست طاقت شده. این نیه که فرمثال کست طاقت صرف دگیری یک آدم هست یا یک مختصر گروه هست یا فرمثال یک چیز است. اونا که بخوایم کست زورش نمیرسه. شما بیلنس دنیا را کست شما کست توخ کنده ما بینش کست امیال کست درو شفت میشه. منی میدان اقتصاد کست، منی ساینسی تکنولوژی کست، دنیا کست درو طرفی ملتی پولر کست مورا که اگر اونا زور میدشت خو نمیشت دنیا را طرف ملتی پولر ور اونا یک ورلد گورنمنت کست جور میکرد، تمام چیز را کست تمام چیز را کنترل میکرد. لیکن موضوع منی که درو حقیقت دنیا کست اپوزیت است و از او است. حقیقت دنیا است که آبادی دنیا کست درو زیاد میشه، چیزی مردم کست لایف کوالیتی لایف مردم کست زیاد شده، اینکم مردم هم کست زیاد شده. ها بیشک گیم است که مثلا گرانی هم کست قد زیاد شده، بس اکسپکتیشن مردم هم کست زیاد شده، بس ساتیسفکشن مردم کست لو اومده. خود خبری که وقتی که کو اکسپکتیشن تو بال رفت، بس خرچه تو که زیاد شد که گرانی هم بود، بس اینکم تو قد زی چیز اخمیش نونه، بس خامخواد تو ساتیسفکشن تو کست لو میشه دیگه. بزمزی خاطر کست اینی چیزار کست مو کست باید کلان پیوانه کست بفهمی و علاوه زو کست د میدان تکنولوژی هم بگی، د میدان ملیتری تقدم کست مو بگی، د مابین فایننس هم کست مو بگی، د مابین سیاسی تقدم کست مو بگی، د مابین چیزا کست اینویشن و خواندگی و هر اکسپکت کی شما کست درو بوگین درو طاقتای دیگه هم کست د اروج مای کست د کلان گلوبال لیول خوش مخاطبان خبرن که بزما کست ریپیت میشه دیگه د اونچ کست خو چین کست درو کلان میشه. لیکن اصل گپ سری خالی چین نیست، بلکه یک ریجن را کست مو درو گپ شی میزنی. او ریجن کست پورا اون ملکایی که گرد بردی چین است، اونا کست پورش کست د طاقت مای، نه صرف چین کست، قد ازو کست ویتنام است، قد ازو کست تایوان است، قد ازو هر چینا منیخ مختلف چیز هستن. لیکن تامیز نخیجه کی در ما سنگاپور است، د ما بین ازو کست کوریا است، اردو کوریا کست، مطلب نورت کوریا زیاتر ملیتری والا کست، ساوت کوریا کست ٹیکنالوژی و فایننس و چیزا کست، جاپان کست. خودشم خبر هستن که یعنی ایشین ملکا کست اصل درو وزنی طاقت دنیا کست اصل دمنی اینی علاقه ایشیا کست چه زمان میدل ایست کست و قص وزن چو قص گرنگ نی و قص که درو مو کست درو سوچ منی اصل وزن ایشیا است اورم پوره ایشیا نکست اینیز چیزی ایشیا کست د آینده کست میتونه سنترال ایشیا هم کست دنوان یک طاقت یک وزنی بیلنسی دیگه هم کست با یوریشیا خو بود دیگه یوروشیا هست، لیکن یوروشیا کست او طاقت درو نمونه او چیزی که درو اروج که درو پیدا منه اینی ایشینزی اینی سایتی ایشیا کست و سنترال ایشیا کست اینا کست درو طرف زو مایل. بس یوروشیا هم کست خود یک گلیده بلاک دیگه در یوروپ کست خود گلیده بلاک است، لاتین امریکا خود یک گلیده بلاک است، منی افریقا هم کست پاسیبیلیتی شست پتانسیل شست، لیکن فی الحال
تبالی د آبادی افریقا سیل درو کټام شه لیکن تبالی تکنولوژی والا کسته اقتصادی والا کسته ازولی از ملیتری والا کسته ازولی از درو افریقا خود خود درو برو بدر نتنسته لیکن آبادیش درو تیزی کسته گرومونه کیو کسته اور یک پتانسیل کسته جور نه خود تمام از این مثالار ما کسته چر درو برش میدم از خاطر ازی درو میدم کی سازشی تیوریار به شک شما درو سوچ منن اگر او مردما و قصداقت میداشت اینی چیزار تمام شکسته کنترل میکرد خودم چه خبر استن بعض مردمان که سازشی تیوریا داره که یار منی افریقا کسته ناجوری آماده و قحطی آماده و تاکي یونان استن کسته بکشه و آبادیش کنترل کنه خود درو واستام تیزترین آبادی درو خو منی افریقایی درو کسته درو پیلام شه مانم گم نیه نمیتونه از وسش نه که بخایم کسته از وسش کسته این چیزا کسته نیست خوال ایجا کسته که درو سر طاقت موره که درو میخوای نمبر 1 جوش نه خو اگر نه میخواست میتنست روگ مکد نمیتنن درو نمیتنن که درو کسته نه چیزا میشه و سنترال ایشیا هم کسته نمیتنن روگ کنه ساوت ایشیا هم کسته خود یک علیده پاور داینامیکس داره که او کسته خو هم پتانسیل زیر که داره که بال بای خو این چیزا اگر نمیتنست این چیزا کسته نمیکد خب در نظر از ما کسته می قص فیلال کافی است اگر مو بوری بزی مو بالکل بله لیده ټاپک موری لیکن فیلال در نظر از ما کسته می قص کافیه خب بینالی مو موری کی بلیزی که مو از اپسٹین کسته چیز یاد گرفته میکنن اگر شما کسته اینترویو اپسٹین را کسته گوش کرده باشین منیزو کسته اپسٹین کسته یک چند کٹا کٹا کسته دعوا منه یک کلانترین دعوای ازوی است که یار ما سیاستدانا کی ما قدزمو کی ملاوم شو ورلد لیدر کی قدزمو کسته ملاومشن اونا کسته اکثر از نا کسته مادرن مانیتری سیستم مادرن اکانومی کسته نمفهمه سر از نا کسته درکی از این چیزار کسته نموشه مثلا کسته مادرن بانکینگ سیستم چطور کار نه مادرن فایننس کسته چطور کار منه خاص طور پر قرضه کسته د عنوانی یک جنریتری دولت کسته جنریتری ویلت کسته اینی چیزار کسته او چطور کار مونه بزمزو خاطر اون گایی سیاستدانا نمفهمه بزی مطلب یک کلیم دیگه فر مثال کسته خود چون خبر استین د حقیقت خود دیگو سبستانشیل پروف نیه دیگه مطلب تو یگو کارکردگی رو نمینگرنه که مطلب او رو دینوانی ثبوت کسته نشو بده بشک یک کلیم است دیگه حالا او کلیم منه که هر اینی چیزار کسته ما خبر استم بزمزو خاطر کسته سیاستدانا کسته میمات بزو کسته قدزمه کسته مشوره میخواست ما دینوان یک استراتژیست کسته بریزنا کسته بزمو تر گب زیر میده که یار کلان آدمایی که کارپوریشنز رن یا کمپنیا رن یا سیٹ آدما میمات از اون مشوره میخواست که یار مو کدام استاک بخری کدام استاک حتی که عام آدما گفته یار مرکز تو بگی مو فیلال بوری کدام استاک را کسته بریزی کسته بخانی بخری بزمو تر کسته فیلانتراپیستایی که بودن مثلا راکرفیلر کسته درو گپشیر کسته مزنکیار اونا مرد اینوان استراتژیست از ما ایده میخواست خو مو دایرکشنی یمزی خیراتی کارای هر کی مومنی مو روح زیر چطور کنی دایرکشن زور کنی و حتی گبی ساینس دانار کسته گپشی میزنن که مثلا کسته ساینس دانا پیش نمایی که مثلا مو چیز ایده بگیری چیکار کنی روح ساینس چطور شونه کدام طرف مو کسته ریسرچ کنی از دل نمزی گواهی کسته مثلا کسته اینی چیزا کسته ما اینی سازشی تیوریا کسته دوبارش ما و حتی کسته دیگه لیکن اگر خود چمو گبی یا خو کلیمزی کټ کلیم رکیمونه بز کلان کلیمی دیگه کسته که دمنیزمونه یسته که مرکز اند گول یمزی تمام زی قرار کی مطلب کی جزایر جوړ کده فر مثال بریز خود خو یک رینج کسته جوړ کده دیگه مثلا کسته بریز خود خو یک حساب کو کټ منشنای کی مطلب بریزو کسته کی دشتن کی چیز دشتن دیگه مطلب گفتم ما تمام زی کی مثلا ساینس دان ما جی کوی منم سیاست دانار کسته ما جی کوی منم یا فر مثال کسته مشهور آدمار کسته ما کی است کوی منم مقصد از ما کسته این نبوده اند گول از ما کسته منی نیست اند گول از ما کسته پیسه نبوده اصل او چیز که برای از ما اترک داشته او کسته ایدیاز کسته بوده خب مو چیز یاد گرفته میتونه در نظر از ما میقصد که ما مطلب کسته که توخ کدو اپسٹین کسته که کم سے کم یک چیز رو کسته فهمیدد که یار اگر تو نیتورک جور کنی نیتورک تو بز مزمنیزو کسته تو خاص طور پر فوتو بگیری کټ آدمار کسته تو یک دفعه که تو مثلا یک چندن مشهور پاپولر آدمار کسته که تو گرفتی قچمادی دمنی مطلب تو یک فیل خو جور منی نه مثلا یک امپریسیو جگه خو تو جور منی دیگه الفر مثال تو اگر بریز خود یک مخصوص پرایویت جزیره جور کردی
و تو فرض مثال کټا د مار دینو به هر حال د هر انگیزه کی بده مثلا کسته تو آورده مردما کسته زیاد فوکس کسته بلی انگیزه جنسی ازو کسته مونه لیکن د نظر از مست کی پرایویت که تو مثلا بریز نکسته چرکی خودشم خبر رو آدمایی که طاقتور هستن چیز هستن اکسس دارن دیگه خودشم خبر هستن این اکسسیبل خونیه نه حالا فرض مثال اگر تو گرمانی امریکا قانون سخته گرمانی مغرب سخت است اونا اکسسیبل است خونا خاص مغرب برو بدرم شد دیگه هم کار من حالا ماش مورد عنوان مثال میدم علی عربی شیخا کسته که فرض مثال اونا کسته در پاکستان مای برای شکار کسته مای خودشم خبر هستن بلی اخبارای پاکستانی چه قضیه کاشته مو خو یا مثلا یال شمور یلکو الماخو 15 سال 20 سال 15 خو نوسته چرک ما 15 سال خیلی از اینجا مثلا کسته 20 و چند سال کنه ولا کسته دور کی مثلا اخبارا میاد کو زمانه حسن نثار ور ټایپای ادمای کی مثلا اون کلام معلم لیکایم کد ولی مشرق و غیره کسته شما اگر به خانون اون زمان کسته مردمات ولی اخبار د پاکستانی اخبار د منی اردو کسته کالم نشم شد کی یار عربی شهزادای که اینجا مای برای بٹیر شکار کدو کسته اینا اصل شکار یک بانه اینا که اینجا مای اینج کسته تین ایج گل کسته اندر ایج دخترور کسته اینا کسته کارای بد نه و اونا کسته بنیزو دشتا کی خیمه میزنه چرکی از منی آبادی دوره و پرایویت هستن منیزو کسته بریزنا کسته خاتو کسته پاکستانی سپلای نه دیگه خودم خبر منی علاقه بلوچام میماده منی علاقه سیندیا ماده منی علاقه پنجابیا ماده دیگه خودم خبر استن دیگه سپلای مو شده بریزنا کسته ریزه کسته دخترو کسته و جیخ شور زو دخترو کسته شنیده کسته منیزو مشده خب مقصد دیگه باز ما از یه خاطر زیست کی و آدمایی کی سیت است اونا آدمایی کی سوپر ریچ است اونا اگر صرف زی جنسی والا کسته اونا برای تسلیش بای اونا زره دی جزیره اپسٹین چیز داره اونا د هر سری دنیا بروز مغربی ملکا کسته د هر جای کی بورن اونا کسته چیزا کسته اویلیبل است برایش کسته اونا د زی چیزا کسته اکسس داره پس صرف اینی است در نظر از ما کسته در نظر از ما ای است که و توی که پرایویت جگه که تو که جورمونی و تور نشوم دیکیار ما انترستید استم با کلیم منی که ما تر ایدیاز دارم چیز دارم خواهم تو که مطلب که ساینسدانا تاوبال شدی قد و آدمایی که مثلا تات میکرز است و اهل خیال و اهل نظر اهل فکر است خواهم دیگه قد زنت تاوبال شدی ایدیاز نه ما دیگه د زین تو مطلب کوالیتی چیزیت خواهم بالموره بس تو که ایدیاز نار کی شنیدی و چیزت جور کردی یک سینتسایز کردی بس تو خواهم کلیم میتنه که ما من بزو خامخاتی که مردم خو گر تو وردی من یک پرایویت جزیره و تر ایدیا کس ڈسکس کردی خودتون خبر که مردمایی که د کمپنیار رن یا سیاستار رن اونا بلی سرزنا قش شلوغه او قد رشه او قد چی دسته که فرم سالونام گیار مورا گور تایپی یه گور تایپی جگه ملاوش نکی از شر و از فساد و از جنگی روزانه کشمکشی رنکدوی بزنس و سیاست و از این چیزا کسته مو یک لازه وری کسته گوش مکسته آرام باشه بس خود یک پرایویت جزیره که تور دعوت میده که یک جایی که گرد برچ کسته مثلا کسته تی وی نیه یا فرمزال اخبارات نیه است و مثلا کسته مردمایی که زیر دستو که برای تو کار نه و چیزا از این جنجالا کسته تو نیه یک سکلودید ایریا است یک پرایویت اداره جگه است خواهم مردم اونچ خوشی ما که گلاز بوره یک چند روز ور کسته ریلکس کنه و چیزا کنه بهرحال دیگه برای اسپایس اپ کدوی زو دیگه مثلا کسته اپسٹین یک بلو کارای دیگه مکده که مثلا کسته و غیر قانونی کارا بده دیگه لیکن در نظر از ما کسته اصل اترکشن کسته ای است که مثلا کسته تو او چیزی که مونا میخواه اور کسته و فراهم مکده و او چیز کسته چیز بده او چیز پرایویسی است آلمانی امریکا کسته شما شاید کسته شینیده باشی نگبره کسته مگه مطلب اگر تو منی امریکایی نگه پاپولر است مگه اگر تو غریب استه تو کی پیسه د پیشتمات فر مثال تو یک کټه لاټری کې د پیشتمات تو اول چیز میخری اول تو کس یک دنه شاندار گاڑی میخری شاندار اولی کس بریس خود خو میخری ایکسپنسیو کالاها میخری و کټه کټه پارټیا می دی انواع اقسام جیولریز کس میخری مور کټه کټه شاپینگ مور کس بری چکر کس دیگه او چیزایی کی زرق و برق در کس اور کس تو نشو می دی لیکن مگه سیتا کس چیز میخره سیتا که مگه د پیش پیسه مایه سیتا کس پرایویسی میخره و ما قد زیگب 100% کسته ایگری منم مطلب منی زی علاقه که مو کسته ششته مردمایی که منی تاون میشنه اونا کسته مردمایی که منی شهر میشنه اونا قص پیسه ندارم مطلب درمیانه آدم او کسته میدل و هایر میدل کسته اونا اونایی که کم
د پیشمای اونا کست بلی کوه کست شمال بلی کوه کست که اینجا برن گرد برز مو هیلی ایریا دیگه البلی هیلی ایریا که تو موری تو من اصل کٹا کٹا خانه خینینجی است اونا کست پرایویت کست هر چقدر کٹا کٹا خانه کست که قد کٹا از خود مخصوص کلان بیس کلان زیرزمینی اصل جگه که اونا برای جورنا برای زیرزمینی کست منی بیسمنت کست برای خود کست اسپیشل جگه کست که تو جور منه اصل کٹا کٹا خانه بهترین خانه اکسپنسیو چیزا کست اونا منی کوه است از منی مردمان کست دور کست گرد بر چی درخت است و از خود پرایویت رود درن از خود پرایویت چیزا کست درن از خود پرایویت تمام چیز کست که یعنی مثلا کست از منی مردم کست اونا کست دور کست سیٹ آدما کست پرایوسی میخواد سیٹ آدما میخواد که یار ما یک جگه باشیم که مردما مور ننگرنه مردما کست مور چیزا نکنه از دیگه مردم کست موجوده باشون هر چیز خود کست محفوظ من و این پرایویت جزیره هم کست این کست یک طور یک پرایوسی میده بس امزو خاطر تو یک جگه جور نه که هر طور پرایوسی داشته باش بس خامخا دیگه یک جایی که تو پرایوسی میدی و اونج کست تو مردمایی که نامدار آدم است تو مثلا یک دو دونه سه دونه که تو دعوت دادی تو خزنا فوتو داشتی ریکارد داشتی بس اونا خامخا کانکشن داره دیگه بس تو روی کانکشن از نار کست استعمال که تو دیگه آدم مرسی دیگه آدم مرسی دیگه آدم مرسی بس امزو خاطر د نظر از ما کست اپسٹین کست اصل میخواسته کست یک نیتورک جور کنه و توی نیتورک خور کسته لیوریج استعمال کنه اینجا دمانی امریکا کست یک ترم دیگه هم کست زیاد استانش که او لیوریجینگ است او چیز که تور گروت میده او چیز که تور پیش مبره او لیوریجینگ است بس تو اگر نیتورک داشتی قد آدمای توی قد یک آدمی تقدور قد یک آدمی پاپولر که چیزا مشی تو اکسیز داره توی نیتورک ازو کسته و یک دفعه که تو اکسیز ده نیتورک بس تو نیتورک ازور کسته اکسیز زور کست تو لیوریج منی برای ازی که تو انفرمیشن های بگیری انفرمیشنی که پروتکتید است انفرمیشنی که تروی زو کست تو میتونی کٹا بزنس ڈیلا کنی تو تروی زو میتونی کٹا انویسٹمنٹ کنی چرک انسایڈرز والا انفرمیشنی که د پیش تو تو خبری که تو چیز بخری چیز سودا کنی د کجا انویست کنی و د تروی زنا کست تو بخری خامخا تو امزو خاطر خو دولت ریل پیلم مشه تور کسته اکسیز در دروازه های تقدم کسته میتنی اکسیز در دروازه های انفرمیشن میتنی اکسیز در او خیالات هم میتنی که هم تور سیاسی طاقت بیده هم کسته تور فاینانشل طاقت بیده هم چیزر کسته پس در نظر از ما کسته اپسٹین یک چیز را فهمیده و او کسته نیتورکینگ البته یک کسته کم اووردو کده بود معنی میگم که مثلا علی که مثلا دیست داشتن قد اینتلیجنس والا و چیزا والا ما خبر نیم دیگه ما خو قصد چیزا نیستم لیکن ما انکار نمونم ما خبر استم که خامخا تو آدمایی که نیتورک تو قصد کلان شنه و اکسیس تو د چیزا داشته باشی تو د منیزی چیزا کسته خامخا کسته خامخا ختم شي ورم کسته خاص طور پر اگر تو اپسٹین اور یاد ما باشی کی فر مثال کسته لالچ او زیاد باشه کی او کسته بگیار هر چیز کی طاقت در اور کسته ما کسته پشت زو کسته ڈبل نو مس پشت انفارمیشن تو ڈبل نه پشت طاقت ڈبل نه پشت پیسے ڈبل نه اس پشت لذت کی تو ڈبل کدی خامخا د منیزو جگہ هم کسته موری بهرحال او چیزی که تو مطلب یاد گرفته میتونی در نظر از ما او چیزی که مطلب مو سبق یاد گرفته میتونی او کسته طاقت نیتورکینگ است که ایر هر کس نمیتونه ای کسته از وسی هر کس نه کم سے کم از وسی از ما کسته نیست این مطلب برای مردم از مو کسته بسیار اهم سبق است که اگر تو میخوای فر مثال اکسیز حاصل کنی در دروازه طاقت چر که مردم از مو کسته کلو شوق لابیر داره میشه کسته جیغ مزنخه که یار مو برای مردم از خود تو باید لابی تنمشه که تو بری د وایت هاوس دروازه ټک ټک کنی اونج کس آواز تور کس نمیشنو چر که اونج از بس کی دیگه آیدیاز است از بس کی کلو جنجال از بس کی کلو مردمای دروازه ټک ټک منه تو د اونج اکسیز نمیتنه تو برای ازی که تو اکسیز کنی تو برای ازی که آوازی مردم خود جور کنی تو برای ازی که تو بریخ لابی جور کنی تو باید کسته تو باید پرایوسی کسته داشته باشی تو باید یک جگه داشته باشی که مردما را کسته و آدمایی که سرطاقت اونا پرایوسی میخواد تو باید اونا را کسته یک جگه داشته باشی یک چیز داشته باشی که اونا را کسته یک چیز داشته باشی معنی میگم کارای خلاف کسته نه مقصد از ماست که پرایوسی خودی پرایوسی کسته خودی پرایوسی که بود تو میتونی طاقتور آدما کسته قچی نیتورک کنی و تو روی از نکسته تو میتونی اکسیس د انفرمیشن داشته باشی اکسیس د نیتورک از نداشته باشی که تو روی زو اونار میتونی تو لیوریج کنی تو میتونی برای لیوریج کنی برای مردم خو لیوریج میتونی برای ازی که نو بزنس نو ایدیا نو خیالات و تروی زو کسته تو میتونی واقعا بفهمی که یار
چیز نویس است، چیزی که در دنیا ما چیز واقعی نویس است و چیز که است حقیقت است. پس پشتی پرده اصل تمام کٹ ڈیلا، تمام کٹ خیالات، تمام چیزا که است پس پشتی دروازه بسته میشه، اونا که است در پرایوسی میشه. اینی چیز را که است مردم از ما که سرش خلاص نمیشه، مردم از ما در نظر از ما که است اونا یار تو کی رفتی قدگو دنا پاپولر آدم که فوٹو گرفتی، یا فر مثال تو کی رفتی در آفیس شی، یا تو کی رفتی برزنا خط لکای کدی، تو که است میتنی اونا را انفلوئنس کنی. این چیزا که است در نظر از ما که است انفلوئنس نمیره. تو کی در آفیس یک پاپولر آدم، یک طاقتور آدم موری، تو که از دروازه برو بدر میشی 100 نفر دیگه که است لاین است، اونا قد 100 نفر که است ملاقات نه، هزارا دنا تلفن مایا، هزارا دنا میل که است برزنا که است خط که است مایا، خط است تو که است گم میشه در ما بین ازنا که است اکثر دوزناید نمیرسه از استاف که است اونا را جوابای تر میده یا چانتینه برزو که است برای تو چیزا منه. تو که میتنی اکسیس کنی یا تو میتنی برای ذهن از ناثر انداز شنی، برای خیالات از ناثر انداز شنی، برای چیز از ناثر انداز شنی، تو برای که است زردی پرایوسی داره. خب دوستا دیگه پوینت هم است درو بسیار که است لینک تی شدی که است 55 منیت که است شد، ما از خاطر که است ایرا امین چی که است بنونم لازمی است که شما قد خیالات از ما چرکی یک اختلافی پوینت است، یک حساس نقطه است. مردم انواع و اقسام خیالات که است از خود داره. خامخا ما چه زنمونم که ما تو خونمونم که شما تمامیش مقدس ما اگری کنین، تمامیش مقدس ما که است چیزا داشتن خامخا دیگه مطلب پرسپکتیو از ماست میتونه چینج شنه، مزید معلومات باید چرکی دیگه فایلام که ریلیز شنه، مزید معلومات مزید چیزا باید شاید ایدیاز ما که است چینج شنه، خیالات از ما که است چینج شنه. فعلا اینترپریتیشن از ما که است امی است. دوستا اگر بازم شما یک مختلف اینترپریتیشن دارین، اگری نمونین یا سوال دارین یا فر مثال لیگو در نظر شما موگو چیزای دیگه که است یاد گرفته میتونین ضرور که است دزما بیرسنین که است ما خوشحال میشم. خیال خوب بیلین، روز تیم توغنین روز شم خوش، شاو تیم توغنین شاو شم بخشش باشی توغنی است گوش است، روز تیم گوش منین روز شم خوش، شاو تیم گوش منین شاو شم خوش. یک جهان تشکر.